बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नादिर अफ़ग़ान शह दरवेश खू, रहमत हक बर रवान पाके मुराद हजरत अल्लामा इकबाल از نادر افغان اینجا فرد خاص نیست، بلکه مراد او به نادر افغان اینجا حاکم عادل است. نادر افغان شه درویش خو، رحمت حق بر روان پاک او. کار ملت محکم است تدبیر او، حافظ دین مبین شمشیر او. چون ابوذر خود گدازن در نماز، ضربتش هنگام کی خار گداز. عهد صدیق از جمالش تازه شد، عهد فاروق از جلالش تازه خود. عهد فاروق از جلالش تازه شد، از غم دین درویش چون لاله داغ، در شب خبر وجود او چراغ. در هنگامش مستی ارباب ذوق، جوهر جانش سراپا جذب و شوق. خسروی شمشیر و درویشی نگاه، خسروی شمشیر و درویشی نگاه. هر دو گوهر از محیط لا اله. فقر و شاهی واردات مصطفی است، فقر و شاهی واردات مصطفی است. این تجلی های ذات مصطفی است. این دو قوت از وجود مومن است، این دو قوت از وجود مومن است. این قیام و سجود مومن است. این دو قوت از وجود مومن است، این قیام و سجود مومن است. فقر سوز و درد و داغ و آرزو است، فقر را در خون تپیدن آبرو است. خسروی شمشیر و درویشی نگاه، هر دو گوهر از محیط لا اله. فقر و شاهی واردات مصطفی است، این تجلی های ذات مصطفی است. این دو قوت از وجود مومن است، این قیام و سجود مومن است. فقر سوز و درد و داغ و آرزو است، فقر را در خون تپیدن آبرو است. فقر نادر آخر اندر خون تپید، فقر نادر آخر اندر خون تپید. آفرین بر فقر آن مرد شهید. ای صبا راهنورد تیزگام،
در طواف مرقدش نرمک خرام. شاه در خواب است پا آهسته نه غنچه را، آهسته تر بکشا گرا. از حضور او مرا فرمان رسید، آنکه جان تازه در خاکم دمید. شاه در خواب است پا آهسته نه غنچه را آهسته تر بکشا گرا. از حضور او مرا فرمان رسید، آنکه جان تازه در خاکم دمید. سوختیم از گرمی آواز تو، ای خوش آن قومی که داند راز تو. از غم تو ملت ما آشناست، می شناسیم این آواز کجاست، می شناسیم این آواز کجاست. ای با آغوش صحاب ما چو برق، روشن و تابنده از نور تو شرق. یک زمان در کوهسار ما درخش، یک زمان در کوهسار ما درخش. عشق را باز آن تب و تاب ببخش. تو تا کجا در بنده ها باشی اسیر، تا کجا در بنده ها باشی اسیر. تو کلیمی راه سینای بگیر، تو کلیمی راه سینای بگیر. یک زمان در کوهسار ما درخش، عشق را باز آن تب و تاب ببخش. تا کجا در بنده ها باشی اسیر، تو کلیم راه سینای بگیر. ته نمودم باغ و راغ و دشت و در، چو صبا بگذشتم از کوه و کبر. ته نمودم باغ و راغ و دشت و در، چو صبا بگذشتم از کوه و کبر. خیبر از مردان حق بیگانه نیست، در دل او 100,000 افسانه است. خیبر از مردان حق بیگانه نیست، در دل او 100,000 افسانه است. جاد کم دیدم از او پیچیده تر، جاد کم دیدم از او پیچیده تر. یاوه گردد در خواب و پیچش نظر، یاوه گردد در خواب و پیچش نظر. خیبر از مردان حق بیگانه نیست، در دل او 100,000 افسانه است. جاد کم دیدم از او پیچیده تر، یاوه گردد در خم و پیچش نظر. سبز در دامان کوهسارش مجوه،
از ضمیرش بر نیاید رنگ و بوی. سرزمین کبک او شاهی مزاج، آهو او گیرد از شیران خراج. آهو او گیرد از شیران خراج. سرزمین کبک او شاهی مزاج، آهو او گیرد از شیران خراج. در فضایش جربازان تیز چنگ، لرزا برتن از نهیبشان پلنگ. لیکن از به مرکزی شفت روز، لیکن از به مرکزی شفت روز. بے نظام و ناتمام و نیم سوز، بے نظام و ناتمام و نیم سوز. فر بازانی در پرواز شام، از تدروان پس در پرواز شام. آه قوم بے تب و تاب حیات، روزگارش بے نصیب از واردات. آن یکی اندر سجود این در قیام، آن یکی اندر سجود این در قیام. کاروبارش چو صلوات به امام، ریز ریز از سنگ او مینای او. آه از امروز به فردای او، از امروز به فردای او، از امروز به فردای او. فقر و شاهی، خسروی، شمشیر و درویشی، نگاه هر دو گوهر از محیط لا اله. فقر و شاهی واردات مصطفی است، این تجلی های ذات مصطفی است. این دو قوت از وجود مومن است، این قیام و سجود مومن است. فقر سوز و درد و داغ و آرزو است، فقر را در خون تپیدن آبرو است. سرزمین کبک او شاهی مزاج، آهو او گیرد از شیران خراج. در فدایش جربازان تیز چنگ، لرزه برتن از نهیبشان پلنگ. لیکن از به مرکزی آشفت روز، به نظام و ناتمام و نیم سوز. فر بازان نیست در پروازشان، از تدروان پس در پروازشان. آ قوم بے تب و تاب حیات، روزگارش بے نصیب از واردات. آن یکی اندر سجود این در قیام، کاروبارش چون صلوات به امام. ریز ریز از سنگ او مینای او، از امروز به فردا، از امروز به فردای او.